واقعیت جنگ بین ما و اونا جنگ دوتا تمدنه. نمیتونیم ما در مسائل گوناگون سیاسیمون، اقتصادیمون و دیگر چیزها پیرو مبانی تمدن مادی غرب باشیم. مبانی اون تمدن نمیتونیم تکیه کنیم. مبانی اون تمدن مبانی غلطی است، مخالف با مبانی اسلامی است. ارزش‌های اون تمدن ارزش‌های دیگری است. این جنگی هم که واقعیت جنگ بین ما و اونا جنگ دوتا تمدنه. تمدنی که ماییم و معتقد به خداییم و معتقد به امام زمانیم، معتقد به پیروزی مستضعفینیم، و تمدن مستکبرین که بر اساس آموزه هایی که در کتاب مقدسشون هست. آموزه ها چیه؟ دشمنی با انبیاء خدا. کی دشمن انبیاست؟ شیاطین، شیطون. یعنی این کتاب مقدس که جلوی من هست بر اساس آموزه های شیطان تنظیم شده، لذا نسبت های حرام به انبیاء خدا میده. یعنی اینا در امپراتوری شیطان تنظیم شده. فریسیانی که حضرت عیسی علیه السلام لعنشون کرده، حضرت داوود لعنشون کرده، کسانی این کتاب رو نگاشتن، این تورات و تلمود رو بر پایش موندن، ربانیون، علمای یهودی که مورد لعن انبیا قرار گرفتن. یعنی شما با جریان سامری روبرو هستی، جریان طاغوت که با شیطان متحد است در یک طرف، ما که با اولیای خدا در مسیر اوصیا، در مسیر امام زمان. پس حکومت حق و باطل دارن با هم می جنگن. میدان غزه و اسرائیل نیست، میدان حق و باطل است. میدان استکبار و ایمان. یک طرف قدرت ایمان، یک طرف قدرت استکبار. البته قدرت استکبار با بمب و فشار نظامی و بمباران و فاجعه و جنایت پیش میاد. قدرت ایمان بر همه اینها به توفیق الهی غلبه پیدا خواهد کرد. پس حکومت حق و باطل دارن با هم می‌جنگن. حالا ما بسیاری از اهداف پنهان میتونیم از قرآن استخراج کنیم. دشمن شناسی میتونه یه پایش وحی باشه، یه پایش عقلانیت، یه پایش تاریخه. روندهای تاریخی رو مطالعه میکنیم تا اهداف پنهان در بیاد. آقا فلانیا رفتن تو 50 سال اینجوری استعمار انجام دادن. ما لایه به لایه میتونیم بیایم جلو بر پایه روندهای تحلیلی. منطق فکریشون اینا چیه؟ اگه شما بیای مثلا 100 سال گذشته آژانس یهود اقداماتش رو مطالعه کنی، خیلی تحلیل دقیق تری رو میتونی بر اساس روندهای تاریخی که لزوما روندها تکرار نمیشن، اما روندهای تاریخی منطق فکری رو میگه. آیا تو منطق اینا کودک کشی جایزه یا نه؟ میبینی بله. غربی‌ها نشان دادن که تو این چندین سال که دم از حقوق انسان و حقوق بشر و اینا میزنن، یک سر دروغ گفتن. یعنی 10,000 کودک کشته شدن. شوخی؟ کودک مظهر معصومیته. 10,000 از این موجودات معصوم رو اسرائیل با بمب 2 تنی از بین برد. غربی ها خم به ابرو نیاوردن. سیاستمداران غربی رسوا شدن. سیاست غرب رسوا شد، شکست خوردن. این شکست بزرگی است. دیگه از تمدن غرب کسی حرف نزنه. تمدن غرب اینه، این فرهنگ غرب. آیا تو منطقه اینا کودک کشی جایزه یا نه؟ میبینی بله. ترور هست یا نه؟ بله. این حرکت وحشیانه‌ای که رژیم صهیونیستی انجام داد، این حرکت بیرحمانه‌ای که انجام داد، این نه فقط آبروی خود رژیم صهیونیستی رو برد، آبروی آمریکا رو هم برد، بلکه آبروی تمدن و فرهنگ غرب رو برد. فرهنگ غرب، تمدن غرب همون تمدنی است که وقتی که با بمب فسفوری میزنن 5,000 کودک رو شهید میکنن، رئیس فلان کشور میایسته میگه که اسرائیل داره از خودش دفاع میکنه. این دفاع از خوده. این فرهنگ غرب اینه. تو این قضیه فرهنگ غرب بی‌آبرو شد. آیا خط قرمز اخلاقی دارن یا نه؟ بله. اینا رو شما میتونید دراری، قانونهای جنگ اونها رو میتونید دراری و بر اساس اون استراتژی‌های ذهنیشون رو دراری، ادبیاتشون رو. آقا امروز دارن کنترل میکنن. آقا 50 سال قبل، 100 سال قبل تو کتاباشون چی نوشتن؟ اندیشه هاشون رو استخراج کنی. این میشه یه تحلیل شسته رفته. وقتی تحلیل رو درآوردی، میتونی یه خط تحلیل استخراج کنی. خط تحلیل رو که درآوردی مثل یه چراغ قوه میمونه، میندازی، هر جا مبهمه برات روشن میشه. پس کاری که من و شما باید انجام بدیم شناخت خط تحلیل خودمون که خط تحلیل مقام منظم رهبریه، خط تحلیل دشمن یا بگیم پازل دشمن.
اهداف دشمن، اهداف پنهانش، که اون وقت ما تو این عملیات بتونیم کار خودمون رو پیش ببریم. دشمنتون رو بشناسید. اولا بدونید دشمن کیه، دشمن رو اشتباه نکنید. ثانیاً وقتی دشمن رو شناختید که کیست، نقطه ضعف‌های دشمن رو بشناسید. امروز مهمترین شیوه دشمن جعل و دروغ پردازی است. الان مهمترین کاری که دشمن داره میکنه دروغ. یه عده‌ام باور میکنن. بدونید دشمن امروز بر پایه دروغ پردازی داره کار میکنه. خب وقتی که دانستی طبعا وظیفه میاد خودتون تبیین کنید. جهاد تبیین که گفتیم یکی از جاهای اینجاست، جهاد تبیین. اگر روایت نکنید دشمن روایت. خیلی از حقایق هست که باید تبیین بشود در قبال این حرکت گمراه کننده‌ای که از 100 طرف به سمت ملت ایران سرازیره. در مقابل این حرکت تبیین خنثی کننده این توطئه دشمن و این حرکت دشمن. جهاد تبیین یک فریضه است.